تو این هوای گرم شربت خنک خیلی میچسبه. چقدر عالی میشه که این شربت هم خوشمزه و خوش‌طعم باشه، هم خوش رنگ و رو. دیگه چی از این بهتر؟ بریم درستش کنیم. اگه مشکل همیشگیتون اینه که موقع درست کردن شربت تخم شربتی ته ظرف ته نشین میشه، امروز میخوام یه ترفند بهتون یاد بدم که تو درست کردن شربت‌های تابستونی دیگه به مشکل بر نخورید. بهتون میگم چه نوع گل پنیرکی رو انتخاب کنید که یه شربت بنفش خوش رنگ داشته باشید. چطوری شربت صورتی با رنگ طبیعی درست کنید. و علت این که چرا شربت رو میجوشونیم. توی این ویدیو قراره همشون رو بهتون یاد بدم که توی هیچ آموزشی نمیتونی پیدا کنی. پس کانال رو سابسکرایب کن و بریم که این آموزش رو ببینیم. اولین کاری که انجام میدم زعفرون رو آسیاب میکنم. همین مقدار زعفرون کافیه. روش‌های مختلفی واسه آسیاب کردن هست، اما من با کمک سطح صاف قند این مقدار زعفرون رو پودر میکنم. برامون بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور برنامه‌مون رو میبینید و کدوم یکی از آموزش‌های ما رو بیشتر دوست دارید. ببینید چقدر قشنگ به کمک قند آسیاب شد. شما زعفرون رو به چه روشی پودر میکنید؟ توی قابلمه 2 پیمانه شکر میریزم. آب 1.5 لیوان. زعفرون سابیده شده 1/2 قاشق چایخوری. از قبل دم کرده زعفرونم میشه استفاده کرد. آب لیموی ترش 2 قاشق غذاخوری واسه اینکه شربتمون بعداً شکرک نزنه. بودنش واجبه. شعله رو روشن میکنم و میذارم حرارت بالا باشه تا آب به جوش بیاد. اگه هنوز عضو کانالمون نشدین، پیشنهاد میدم دکمه سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. خب شربت به جوش اومد. حالا حرارت رو کم میکنم تا ملایم ریز بجوشه و غلیظ بشه و به قوام بیاد. یکی از دوستان واسم نوشته که قوام اومدن یعنی چی؟ یعنی غلیظ شدن. واسه این که شکر حل شده ته نگیره و نسوزه یه مقدار همش میزنم، خیلی کم. بعد اینکه شربت 1 ربع ریز جوشید نصف لیوان بهش گلاب اضافه میکنم. بودن گلاب واجب نیست، چون ممکنه بعضیا از عطر گلاب خوششون نیاد. این گلاب رو خودم درست کردم. لینک آموزش گلابگیری رو توی دیسکریپشن واسهتون میذارم که دسترسی راحت تر باشه. اصراری نیست که تو این مرحله گلاب یا عرق گیاه دیگه‌ای اضافه بشه. آخر سر موقع سرو میشه این کار رو انجام داد. واسه سنجیدن غلظتش یه مقدار شربت توی نلبکی میریزم. ظرف رو کج میکنم و از نحوه شوره میشه تشخیص داد که شربت به غلظت رسیده یا نه. زیاد غلیظ نباشه که بعد سرد شدن سفت میشه و موقع درست کردن شربت تو آب سرد یا آب یخ به خوبی حل نمیشه. حد اعتدال رعایت بشه بهتره. الان این غلظتش خوبه. حرارت رو خاموش میکنم، میذارم که کاملا سرد بشه. به این ویدیو از 1 تا 10 چند امتیاز میدید؟ توی کامنت واسم بنویسید. بعد سرد شدن ببینید چه غلظت خوبی داره، چه کش خوبی میاد. این همون قوامیه که مد نظرمه. اگه از این آموزش خوشتون اومد حتما لایک کنید و نظرتون رو بنویسید و کانال رو سابسکرایب کنید. این مقدار شهد واسه این شیشه کافیه. از این شیشه خیلی خوشم میاد. نمیدونم چه شیشه‌ایه ولی دوست دارم که شهد رو توی این نگهداری کنم. مسلمه که شربت رو بدون جوشوندن هم میشه درست کرد. اما این مدل شهد واسه شربت درست کردن مثل شهد مربا میمونه. این کار ماندگاری رو بیشتر میکنه. میذارم توی یخچال. هر وقت دلم شربت میخواد یا اینکه مهمون میاد فقط کافیه یه آب خنک بهش اضافه کنم و تمام. با این روش توی یخچال بیشتر از 1 سال ماندگاری داره. بیرون از یخچال نگهداری نکردم، نمیدونم چه اتفاقی واسش میافته، ولی اگر شما تجربهشو دارید حتما توی کامنت واسم بنویسید.
فراموش نکنید بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید تا ویدیوی بعدی رو از دست ندید. 1-2 قاشق غذاخوری تخم شربتی رو با یه مقدار آب 10 الی 15 دقیقه میذارم تا خیس بخوره و لعابدار بشه. اگه از آب گرم استفاده بشه کمی سریعتر از این زمان لعاب میندازه. حالا تا این تخم شربتی ها خیس میخورن بریم گل پنیرکمون رو آماده کنیم. گل پنیرک 3-4 قاشق غذاخوری میشورم تا گرد و غبارش بره. خیلی خوشحال میشم این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. اونا هم این آموزش جذاب و خوشمزه رو ببینن. بعد میریزم داخل کاسه، کمی بهش آب سرد اضافه میکنم. به مدت 10 الی 15 دقیقه زمان میدم تا رنگش رو به آب پس بده. این گل خوشگل پنیرک توی طبیعت به چند رنگ پیدا میشه. صورتی پررنگ، کمرنگ، صورتی کمرنگ مایل به سفید یا بنفش کمرنگ پررنگ یا متمایل به آبی. اینو باید در نظر داشته باشیم. گل پنیرک بعد خیس خوردن رنگی که پس میده بستگی به رنگ اولیه گل داره. زیاد سخت نگیریم. مهم اینه که شربتمون رو از اون سادگی در بیاریم و از خواص گل پنیرک بی بهره نمونیم در کنار خوردن یک شربت تابستونی خنک. دونه های تخم شربتی حسابی خیس خورده. حالا واسه این که توی شربت معلق بمونه و ته‌نشین نشه، نکته اصلیش همین قسمته که میخوام بهتون نشون بدم. تخم شربتی خیس خورده رو میریزمش توی چرخ گوشت. جایگزین چرخ گوشت میتونیم از مخلوط کن یا گوشت کوب برقی استفاده کنیم. 3 تا پالس 1 ثانیه‌ای میزنیم. بیشتر از این نباشه چون خیلی لعاب پس میده و لزج میشه. ممکنه که توی شربت یه خورده نازیبا به نظر بیاد. نتیجه کارو ببینید که بیشتر از 3 پالس زدم. بنابراین لعاب بیشتری از خودش آزاد کرده. ولی خب قابل قبوله و میشه همینجوری توی شربت میلش کرد. مهم اینه که خواصش رو همچنان حفظ کرده. یه مقدار از این تخم شربتی رو داخل آب سرد میریزم. خوب هم میزنم تا تخم شربتی ها از هم باز بشن. میبینید که کاملا معلقه و با گذشت زمان هم به هیچ عنوان ته‌نشین نمیشن. این موفقیت رو به خودم تبریک میگم. یکم که تخم شربتی اضافه اومده میریزم داخل قالبای کوچیک یخ. میذارم تو جا یخی. این چیزی که میخوام بهتون بگم در مورد گل پنیرک تو هیچ ویدیوی آموزشی نمیتونید پیدا کنید. فقط تو کانال لیلا لایف میتونید این نکته ها رو پیدا کنید. حالا بریم ببینیم که این چیه. بعد از گذشت 10 الی 15 دقیقه آب پنیرک رو از صافی رد میکنم. آب پنیرک یه خصلتی داره. بعد از گذشت 20 دقیقه یواش یواش شروع میکنه به تغییر رنگ. بنابراین بهتره که نزدیک به زمان سرو این عصاره گیری رو انجام بدیم. حتی وقتی توی شربت هم ریخته بشه تا لحظه سرو زمان زیادی بگذره، یواش یواش عصاره گل پنیرک رنگ جذاب اولیش رو از دست میده. پس یادمون باشه که نزدیک به زمان سرو این عصاره گیری انجام بشه و به شربت اضافه بشه. خب حالا همه چی مهیاست. بریم شربتمون رو آماده کنیم. یه مقدار از شربت زعفرونی رو ته لیوانا میریزم. به جز یکی از لیوانا. چون میخوام شربت ساده درست کنم.
اینجا همون لحظه هست که میشه عرق هر گیاهی که دوست داریم رو به شربت اضافه کنیم. البته بودنش واجب نیست. این عرق بادرشبو هست. نحوه گرفتن عرق بادرشبو رو توی کانال گذاشتم. لینکش رو توی دیسکریپشن واسهتون میذارم. غلظت شهد زعفرونی رو ببینید که چطور به راحتی توی آب حل میشه. این 1 لیوان رو میخوام ساده درست کنم. این عرق شربت رو خیلی خوش عطر و طعم میکنه. حالا مخلوط تخم شربتی و آب رو توی لیوانا میریزم. نوبت این رنگ زیبای جذابه. واسه داشتن یه رنگ صورتی جذاب با کمک آب لیمو محیطش رو اسیدی میکنیم تا ماده آنتوسیانین گل پنیرک یه رنگ صورتی بامزه بهمون بده. اگه بخوایم شربتمون آبی یا سبز بشه، محیطش رو با استفاده از جوش شیرین قلیایی میکنیم. به همین راحتی با استفاده از مواد طبیعی رنگای طبیعی به دست میاریم. واسه شیرین کردن این شربت ساده بدون زعفرون یه قاشق شکر اضافه میکنم و هم میزنم. یه توصیه ویژه دارم واسهتون. حتما شربت عرق بادرشبو رو امتحان کنید. مطمئنم خوشتون میاد. اگه میخوای گلاب امسالت رو خودت درست کنی، دیدن این ویدیو رو بهت پیشنهاد میدم.